والا تو هم توی ماشین بشین. رومی برو جلو بشین، همه جاها رو گرفتیم. نه مامان شما بیاین جلو بشینین، اینجوری بهتره. بفرمایید. کی باورش میشه تو دختر بریتانیایی باشی؟ اینقدر بدبخت. یعنی چی؟ مگه بریتانیایی‌ها نمیتونن شانس بد داشته باشن؟ تا الان کسی همچین چیزی ندیده. همه دنیا که دست اوناست. خاله حرف منو گوش داری بدید. مزخرف حرفم میگی، گوش بدید. من لطفاً گم شو من هیچی بیرون. نمیدونستم. قسم میخورم. شفق تو بگو. باور کنین من هیچی نمیدونستم. چرا نمیدونستی ها؟ چیه؟ آموزشگاه میری برای درس خوندن یا داستان گفتن؟ تو چه جور دختری هستی؟ نمیدونم مادرت چطوری بوده. آروم باش. زنموت رفتار خیلی درستی باهات داشته. باید افسانه تو دستش میگرفت.